سلام، اومدیم پیش امیر جوانمرد ببینیم که مسیرهای کلاهبرداری ماشین چجوریه و آگاهمون کنه که کلاه سرمون نره و دقت نظر داشته باشیم روی یه سری موردایی که بر حسب تجربه بهش رسیده. سلام امیر جان، خوب هستین؟ سلام مسعود، خوبی؟ مخلصم. ممنون که وقت گذاشتی. یه آگاهی به مردم عزیزمون بدیم در مورد اینکه حالا تو معاملاتی که دارن بالاخره هر کی توی زندگیش ممکنه چند تا ماشین خرید و فروش کنه و دقیقا. تو این خرید و فروش ها با توجه به اینکه کلاهبرداری ها زیاد شده تو این صنعت، با توجه به اینکه بازارش یه مقدار گرمتره و خرید و فروش توش زیاد میشه، مردم مواظب باشن که یه وقت کلاهی سرشون نره. در درست. خدمتتون هستم. کلاهبرداری های حواله و ماشینای چیز فرق داره دیگه. به اصل ماشینای دست دوم و اینه که معامله میشه معمولا. بله داشت تو قطعا. ماشینای صفر هم کلاهبرداری فقط از سمت کمپانیه دیگه، یا نمایشگاه دارم مثلا احتمال برم مثلا ببین نیا کن، کمپانی که حالا یه جور سر مردم کلاه میذاره، که تو اون که کلاه معلوم نمیشه، میشه. سوء استفاده آره. میشه دیگه. آها. کلاه نمیشه گفت سوء استفاده. مثلا پول مردم میگیرن، بعضیا 3 ماهه، بعضیا ببینی 1 ساله، 6 ماهه، 9 ماهه به مردم ماشین تحویل میدن. درست. بعد در این حین افزایش قیمت میخوره، فلان میخوره، بعضی موقع این افزایش قیمت رو دخیل میدن، بعضی موقع دخیل نمیدن. اون تایمی که دخیل میدن مردم با توجه به اینکه متضرر میشه. آره چون باز سودم میکنن، خب مشکل مثلا یارو مجبور میگه آره به قول معروف تو پاچه من رفته دیگه، حالا یه ذره بیشتر بره. آه. مجبورن که با توجه به اینکه بازار ایران پر از فراز و نشیب تلاطم توش زیاده، مجبورن که یه ذره بالا پایین بشه دیگه، کارش هم درست. نمیشه کرد. این میشه کلاهبرداری کمپانی ها، مثلا آره چیچی موتورز و آره چیزا. اونا که حالا مثلا ما اینه که ما ایران خود و سایپا، آها. اونا که اصلا اونا که اصلا داستان یه داستانشون سریشون ماشین دارن، چینی‌ها ماشین تحویل نمیدن. کلا تو یک کلمه بخوای بگی خوب هست که آدم مثلا اون سمتی بره. برای کسی که خودت میری اصلا، یعنی خودت میری مثلا من این ایکس موتور میگه که من 3 ماه مثلا فلان ماشین چینی رو تحویل میدم، تو خودت میری پول بلوکه نه کنی بگی من برو. واقعا یک چینی‌ها، کلمه نه. آره چینی‌ها، ولی درست. ایران خود و سایپا باز قابل قبول‌تر. باز بالاخره به یه چیزی میرسی باشون. آره من یکی از رفیقام الان ایکس 22 نمیشه بهش میگم که دعا کن تحویل بده. درست. حالا چقدر سود میکنه اینا هیچی، دعا کن تحویل فقط بده. تحویل دادن. آره خب حالا بیایم سراغ ماشینای دست دوم. بله. کلاهبرداری چند تاست؟ کلاهبرداری رایج. ببین 4-5 مدل کلاهبرداری رایجه که هنوز هم می‌بینی مثلا هستش، یعنی مثلا شما بری یه سری کلاهبردارای آسه جدید رو میکنن. آره اون آثار جدید که هیچی نه، که من میگم رایجه. الان مثلا شما بری سراغ یه سری از جاها، حالا اسم نمیبرم که سوء تفاهمی بشه، داستانی بشه، خب ولی بازارای حداقل تهران، که تهران و کرج که داریم صحبت ما مثلا میکنیم، دو سه چیتکر، تا جا الان هستش چیتکر دیگه. بری این داستان ممکنه باشه. شما مثلا بحث اون طرفای نازی آباد و جنوب و این داستانا بری، خلازی رو این ورا بری، این کلاهبرداری ها هست. تو یا تو خلاصه کرج مگه معاملات ماشین هم انجام میشه؟ آره یه اه؟ گوشه هاش. آره یکی از جدیدن که دوستای من آقا جواد یه کلاه خوب سرش گذاشتن 20 تومن، یه پراید فکر کن 100 تومانی و 20 تومن براش دردسر درست کردن، 20 تومن کلاه گذاشتن سرش. خب فقط اولین کلاهبرداری رایج چیه در صدرش؟ اولین کلاهبرداری این که ماشینی به شما میدن که وجود نداره. مثلا چی؟ شما ببینید مثلا یه سری ماشینا هستن تصادفیه، حالا ماشین از دو تیکه اساسا تعویض پلاک نمیشه، یعنی فقط یه ماشین میتونی ماشینی که نیست یعنی چی؟ الان من میخوام بیام از تو یه ماشین بخرم. آره شما یه ماشین میخری، من میبرم یه آگهی 207 دادی بالا، من آره زنگ زدم. آره من میگم ماشینم بیرنگه، خب هیچ تصادفی نداشته، شما میای ماشین من کارشناسی، ماشین هیچ مشکلی نداره و تو الان با اوکی. هم رفتیم این 207 رو کارشناسی آره کردیم، اوکیه. آره اوکی. بعد این ماشینه رو میریم که حالا قلامه میکنیم یا میریم که مثلا حتی میریم محضر سند میزنیم، یه شخصی میاد از دوستای من، از اکیپ من، این ماشینه رو پلاکش رو عوض میکنه با یه ماشین دیگه. اون ماشینی که حالا تصادفی داره و یه افت قیمتی داره، اونو من بهش تو تحویل میدم. درست. تو چون که حالا سندم امضا کردی، پولم پرداخت کردی و حوصله شکایت و این داستانا نداری،
یا اصلا بعضی حتی متوجه هم نمیشن که چی شد. چی شده این وسط. یهو میان بعد از 2-3 سال می‌بینی میخواد ماشین بفروشه، میگن آقا ماشینت مثلا بدنه با دو تا اسم درش رنگه، ماشینت شاسیش ترک داره یا جوش اصلا داره. شماره شاسی خب با سند مطابقت نمیکنه خب دیگه. نه ببین اون ماشینی که به شما نشون میدن مطابقت نمیکنه، ولی اون ماشینی که به شما تحویل آها میدن مطابقت میکنه. مطابقت میکنه. فهمیدم چی آره شد. آره. آره. این یه داستانیه که خیلی این از یکی از چیزاست. آره فروشنده این کار رو انجام میدن. میگم بعضی موقع مثلا ماشین دو تیکه میدن که این ماشین شما میبری تعویض پلاک هم نمیشه. دو تیکه یعنی چی؟ یعنی مثلا ماشین تصادف شدید آها داشته، اومدن نصف عقب ماشین نصف جلوی ماشین رو تعویض کردن، ولی درسته. غیر قانونی این کار کردن. تو برگ سبز قید نشده که آقا اینجا من این ماشین رو تعویض کردم، ایران خودرو و حالا اون بخش و میان راهن به من. عنوان ماشین بدون تصادف و اینا آره ماشین رو میدن، شما تعویض میبری پلاک. تعویض پلاک دیگه این ماشین شماره رو. بدنه تا اونجا دیگه بعد نه میگه ما بدنت دو تیکه است آقا، ما این ماشین نمیتونیم تعویض کنیم، ماشین اصلا میره تو گیر میکنه، در نمیاد، به زور در میاری و همونجوری ماشین رو سوار بشی، کارش هم نمیشه کرد. یعنی در واقع یه ماشین ترکیده رو. آره بهت میدن. یا یکی از دوستای ما و الان آشنا. یعنی شد دو تا، یه دونه یعنی یه ماشین رو جابجا میکنن، بله یه دونه ماشین دو تیکه. دو تیکه که اصلا ماشین قابل پلاک کردن استفاده. نیستش. یا یه اگرم مورد پلاک بشه که برعکس این باز داستان پلاک نشه خوبه، چون تو میری تو شکایت کشی با طرف. دیگه. ببین نگاه کن خودتون بهتر میدونید الان مثلا 100 میلیون امسال با 100 میلیون سال بعد و سال بعدش خیلی فرق میکنه. دقیقاً. یارو میاد مثلا 2 سال بعد پول تو رو میده، ولی اون پول دیگه ارزشی ارزش نداره. به قول تعریف. 2 سال چیه؟ من خودم دلار 90 تومن فروختم تابستون برای قرعه کشی ایران خودرو، حواله نوشتم، یه ماه هم نه 2 هفته بعد دلار شد 108. درست. یعنی تو اون حواله اگه سود نمی‌کردم من نزدیک 100 میلیون فقط تو نصف پولی که مثلا از چیز طریق کردی زیر بودی. آره زیر بودم. خب خب این دوتا سومیش چیه؟ سومیش شما یه ماشینی داری، می‌خوای یه ماشینی بفروشی، بعد من میام به عنوان یه کارشناس میگم آقا فلانی من ماشینتو می‌فروشم، میگی شما قیمت ماشین من 500 میلیونه، میگم اوکی. یعنی به عنوان واسطه. من واسطه‌گر آره. دلال. من میخوام ماشین رو بفروشم، تو به عنوان واسطه میای در کنار من که من راحت ماشینمو بفروشم. آره حالا شما با توجه به اینکه بلد نیستی تو این حرفه نیستی، میگی آقا من مشتریشو دارم برات میفروشم، میگم قیمت ماشین چنده، میگی من 500، میگم خب من 10 میلیون 20 میلیون اجرت میگم، میگی اوکی 20 میلیون، میگم ولی من میخوام ماشین تو 530 بفروشم تو میگی باشه به من ربط نداره، تو اون 480 منو بده مشکلی نداره. من میام یه مشتری برای شما جور میکنم، بعد شما میاد این معامله رو انجام میدید، من 50 تومنمو میگیرم، درست. تو من میرم. 530 فروختی، 50 تا بالا بوده تو ورداشتی، تموم شده آره رفته. بعد میام خریدار میاد چیکار میکنه، آقا معامله رو فسخ می‌کنه. میگه آقا من نمیخوام، پولم جور نشد فلان بسار. آره حالا شما دلت میسوزه یا میان نه خریدار حرفه‌ای میان چیکار میکنن، میان به ماشین شما آسیب میزنن. مثال شما یه ماشین بردید پارکینگ دو قبضه کردید، با اون پارکینگ میبنده یا اصلا یواشکی وارد اون پارکینگ میشه به ماشین شما آسیب میزنه. مثلا میاد دو تا حب غم میده تو در واکت، مثلا میاد یه ذره آب میریزه توی بحث داخل موتوریت، میاد یه ذره روغن سوخته میریزه داخل اگزوزت، میاد یه ذره با چرا اسپرر این کارو میکنه؟ راحت‌تر میاد دبه میکنه. میگه آقا شما به من گفتی ماشین بیرنگه، با اسپری میریزه ماشین تو رنگ میکنه، میگه اینجا رنگ داره آقا، حالا تو باید ثابت کنی نداره اونجا. یا بعد میگه آقا اوکی من ماشین تو برمیدارم ولی 420 برمیدارم. تو فکر کن ماشینی که قرار 500 بفروشی و 420 بدی، 50 هم دادی به اون رفته. میان میندازن تو داستان آره دیگه. یا مثلا میان چی به قول تو صدا و سیما مشهور شد چک کشتن، چک کشتن یه باند بودن، میمدن چیکار میکردن جلوی محضر شما رو میبردن، بعد شما که میرفتی بالا امضا کنی یکی رو میفرستن با چکش میزنه به جایی که مثلا زاپاس قرار میگیره زیر ماشین، آره. جایی هم که دید نداره 4-5 تا چکش میزنه، طرفم خب ناشی بوده دیگه میشناسن اونا، مثلا میان کیساشون رو انتخاب میکنن یا آدمای ناشی انتخاب میکنن که در حالا یعنی برن سر معامله ببینن طرف بلده، اصلا نمیرن تو نمیرن دل معامله داستان. نمیکنن، ولی بلد نباشه میان چیکار میکنن، یا میان زیر ماشین میگن آقا نیا کن ماشین اینجا ضربه داره، این دیگه بیرنگ نیست، این ماشین باید 50 خب میلیون به خاطر این. یا ماشین رو فسخ کنیم، شما فسخ کنی 50 تومن دادی به اون
دلاله رفته. اینا که حالا حداقل یه 50 سود کردن اینجا، یعنی نه معامله بعد فسخ هم بشه اینا یه آقا 50 در گرفتن کنار دیگه. اینکه خب چیزم میگیرن از شما، خسارت هم میگیرن. آقا من 500 تومن یه هفته پیش بهت دادم انقدر بوده، الان انقدر این 500 تومنه. درست اینجوری هم میان تو پاچه شما میکنن. درست. این تا الان شد 3 تا. بله جابجا کردن ماشین نصفه، بله چی بهش میگن اصطلاحش؟ ماشین دو تیکه. ماشین 2 تیکه. اینم که یه واسطه میاد میخواد به چکش اصطلاح، زن. آره به اصطلاح چکش زن. گزینه چهارم چیه گزینه تو چهارم کلاهبرداری رایج؟ ببین میان الان خب خیلی هم می‌بینیم مثلا زنشون ازشون شکایت کرده به عنوان مهریه و اومده توقیف اموال گرفته. یکی از فکر کنم فقط لزوما مهریه هم نیست، مثلا یکی فرمالیتی هم داشته چک. باشه کلا بله ممنوع الان المعامله جدیدن شدن دیگه. آره جدیدن الان شما بدهی مالیاتی هم داشته باشی ماشین توقیف میشه، ممنوع چک المعامله برگشتی میشی. داشته باشی ماشین توقیف میشه، سفته داشته باشی ماشین توقیف میشه، همین توقیفه. این تو معاملات ملک هم صدق میکنه. ملکشو دقیق من نه تو نمیدونم، ولی ملک هم الان صدق با میکنه. توجهی که ما تو این زمینه داریم فعالیت میکنیم خیلی پیش میاد یارو میاد تعویض پلاک هم میگیره، میره تو بحث خود تعویض پلاک وارد میشه، ماشین رو میخوابونم، میگم برید مشکل شکایتتون برطرف کنید بعداً بیایید تو به فکر تعویض پلاک باشید. حالا فکر کن طرف خودش اینو میدونسته، با این عنوان ماشین رو فروخته، پولم گرفته، میدونی مثلا 95% 99% پولم گرفته، مثلا 50 میلیون گوشه برای تعویض پلاک. میگه با ول کن 50 میلیون از این، مثلا طرف اینه 500 میلیون باید پول بده. درست. باید چک کنید به پلیس به اضافه 10 بگید که آقا من میخوام یه خلاپی خلافی بگیرید آره ببینید خلاپی بگید ببین مشخص بشه. شکایت روش هست یا آره نه. شکایت روش هست یعنی بهتره. حداقل این گزینه چهارم رو با یه خلافی در میاد کار. به اصطلاح خیلی راحت میشه پیشگیری آره کرد. این نباشه یارو ببینید 50 میلیون زیر قیمت بشه سریع هول بشید بیانه بزنید فلان کنید. ما الان پیش اومده الان یارو اپتیموم عمل کرده 3 میلیارد پول ماشینه سر مهریه گیره. بگم مهریه هم کم نیست نزدیک 1 میلیارد و نیمه. یا یارو از کجا بیاره مثلا یا فکر کنم 2 رفته میلیارد تو داستان دیگه آره معامله. تا بیا این قضیه حل بشه شما می 2-3 سال نه ماشین برای تو نه پول برای تو نه چیز. هیچ. خب آخرین کلاهبرداری گزینه هم که من خودم پیشنهاد میکنم آقا موقع معامله اگر تو دیوار جایی معامله میکنید قلامه ننویسید، یا اگر هم قلامه مینویسید یه جایی باشه که مطمئن و بیطرف، مثلا خود تعویض پلاک چیت کرد، مثل فلان نمایشگاهی که نمایشگاه معتبریه، هر نمایشگاهی هم نه، مثل نمایشگاه دزدن کلاهبردارن روک بگم بخاطر جسارت هم نباشه به این واقعیت میگم. ولی خیلی خب از هست دیگه. نمایشگاهی دزدن ولی خب نمایشگاه سالم هم داریم ها. برید قلامه اونجا بنویسید اگر میخواید بنویسید. یا تو معاملات تو تعویض پلاکای آره یا چیز. تو تعویض کلاب مثل چیتگر، حالا نمیدونم تو شهرهای دیگه چه جوری هست اونجایی که اونجا اونا نمیتونن بیان به نفع فروشنده یعنی یا تو خریدار چیز بدن. قانونی برید آره تو تو مراکز قانونی آره مراکز منظورته. قانونی باشه که نتونن کاری انجام آره بدن. این درست. واقعیت داستان. مردم من چیکار میکنن؟ فروشنده یا قولنامه رو مینویسه یا خریدار میاد قولنامه رو مینویسه و اونا با نوشتن یه دونه نوشتن که آقا فروشنده تعهد کرده ماشین بیرنگه، ماشین درسته. بدون عیبه، یا خریدار کامل به رویت رسیده. این جمله ها باعث میشه که شما یه معامله بره راحت داستان تو و تو داستان ضرر کنی. تو زر. آره دیگه شما مثلا فکر کنید یه ماشین فروختی نمیشه آقا این ماشین فروشنده تضمین کرده این ماشین سالمه، میرن خب ماشین کار کرده اصلا خیلی. ماشین 5 سال کار نمیگه ماشین ماشین 3 سال کار ایراد داره، ایراد شاسی اصلا افتادی تو دست انداز شاسیش کرد، یارو دلال بلده یه ماشین زیرش نمونه شاسی ترک داره به تو درست نمیگه، میاد همین قله‌ها رو با تو مینویسه، یو 100 میلیون پشیمونی مینویسه ضررکرد مینویسه، درست. بعد شما 100 میلیون رو بدی. الان این 5 تا به اصطلاح مدل کلاهبرداری رایج رو گفتی، بله ممنوع المعامله‌ای با یه دونه چیز در میاد. یه دونه روند اصولی خرید و یا فروش ماشین رو بگو. الان من میخوام ماشین بخرم، درسته. روند اصولیش رو بگو برام. ببین اصولیش اینه که شما چند مدل میتونید بخرید، یا الان دقیقا من دیوار الان بخری یا گوشی رو میکشم نمایشگاه. بیرون میرم تو دیوار. آره دیوار باید بخری یا نمایشگاه بخری یا مراکزی که مثل چیتگر و نمیدونم شیطون اینا بازار و فلان و اینجور جاها برید ماشین بخرید. این سه تا جا بیشتر ندارید دیگه. دقیقا. اگر تو دیوار و اینا اگر میبینید که فرد شک دارید به فرد، حتی اگه اون معامله خیلی هم به نفعتونه، اون معامله خارج واردش بشید. نشیم، به آه. قول تو خارج بشیم. کلاهبردار زیاده، تعارف هم نداریم.
کم هم نیستن. معاملات ماشین بیشترین کلاهبردار رو داره. یعنی شما بی‌نهایت کلاهبردار توش هست. انواع اقسام کلاهبرداری. تعارف هم نداریم. انواع اقسام کلاهبرداری‌ها تو ماشین هستش. پس اگر می‌بینید طرف داستان داره بیایید بیرون از معامله. الان من رفتم یه دونه مثلا همون والا رو 207 مثال زدیم، من یه 207 دیدم با تو، خب بله گام اولش اینه که مثلا از تو دیوار اومدم 207 دیدم، بله رفتیم یه 5 دقیقه هم یه دور زدیم، میگم خب آقا من اینو میخوام بخرم. خب گزینه بعدی میره شما تشخیص رنگ، مراکز معتبر. نگه بریم تشخیص رنگ فلان جا. تو یه دونه جایی که خودت، یعنی من به عنوان آره. خریدار خودم برم یه جایی چه رو پیدا فروشنده کنم. چه خریدار این کار بکن. درست. تشخیص رنگی برید که بی‌طرف باشه. یعنی نمیشناسید هیچ کدوم. بچرخید تو خیابون اولین تشخیص رنگی دیدید، برید اونجا. آقا درخواست بکنه تشخیص رنگ رو دیدید، چیکار کنید؟ این جایز هست، یعنی این منطقی است که من برم تشخیص رنگ خودم یه دونه چیز بگیرم، تو بری تشخیص رنگ خودت یه دونه بگیری، ببینیم اینو مطابقت این کارو میکنه. بکنی که شما خب آقا مردم ما دنبال یه ذره کم پول خرج دیگه کردنن. مثلا تشخیص رنگ چقدر؟ یک کنیم بیشتر نیست که مثلا نه ماشین الان اگه الان هر 300 400 تومن شروع میشه به خب دیگه یه دونه بالا. من میرم یه دونه تو میری، اگر مطابقت این کرد که کار اوکی بود. خیلی کار عاقلانه ای. یعنی این کار جوابیه. یعنی شما برید تشخیص رنگ خودت برای خودت این کارو بکنی، نه اینکه بخوای به 500,000 فروشنده. اصلا داری بیشتر میگی. آره حتی خریدار بیشتر این کارو باید انجام بده، آره. نه فروشنده. پس میریم تشخیص رنگ، حالا یا یه تشخیص رنگ بی‌طرف، آره یا من میگم تو ببر تشخیص رنگ خودت، گواهی تو برده بیار، منم میرم گواهی رو آره میارم، بعد ببینیم سر مثلا. قیمت و این داستانا توافق که کردین، حالا خریدار میتونه یه بیانیه خیلی کوچیکی بده، یه قولنامه بنویسن. ولی میگم آقا قولنامه مثلا روی 1 میلیارد بیانیه کوچیک منظورت چقدره؟ در حد 10-20 تومن، 2 5 میلیون تومن، 2 میلیون. بیشتر از اون نمی‌سن. حداقل میگه 2 میلیون هم رفت. یه کلاهبردار عدد، آره یه عدد آره خیلی 2 میلیون بدی قولنامه هم قولنامه البته یه ننویسید. رسیدی چیزی. آره در ادامه رسید. بعد فردا مثلا قرار محضر بذارید یا قرار تعویض پلاک بذارید، برید اونجا کاراتون انجام دادید. یا اگر تو روزه به نظرت، ببخشید اینو سوالت میام، تو روزه مثلا الان ساعت 3 بعد از ظهره، من نه. اومدم ماشین رو دیدم تشخیص رنگ و اینا، خب من میگم ماشین رو میخوام و اینا، پاشیم بریم چیتگر یا یه مرکز قانونی، بریم اونجا قولنامه بنویسیم. میتونی بریم مثلا یه نمایشگاهی معتبر یا به قول شما چیتگر یا هر مرکزی که این کار انجام میده، ما یه قولنامه برام بنویس. اونجا هم یه بیانیه تعیین میکنی، مثلا 5 تومن 10 تومن دیگه تهش. اگه قولنامه می‌نویسید تا 10 تومن هم بدید عیب نداره. بعد از اون فردا صبح وقت محضر میذارید، میرید محضر، شما یه چک بین بانکی میگیری به عنوان خریدار، درسته. چک رو تحویل میدی، اونم وکالت با مدارک ماشین با ماشین به شما تحویل میده، تمام میشه میره. شما میری ماشین رو تعویض پلاک میکنید. البته قبلش اینو بهتون بگم حتما صبحش برید پلیس به اضافه 10 خلافی بگیرید، نه بابت اینکه چقدر خلافی داره، برای اینکه به پلاکش ببینید شکایتی شکایتی داره یا نه، با گوشی نیاد خلافی بگیرید. سامانه ای چیزی هست که مثلا بشه پلاک ملاک زد ببینیم ماشین اوکیه به لحاظ من قانونی که سامانی مطمئنی نیست؟ یعنی سامانه قانونی از جانب خود دولت نیست. نیستش. سامانه‌ها این معمولا خلأ دیگه، این باید بذارن دیگه. ببین الان هر سخا کدوم داره خیلی پیشرفت میکنه، یعنی هر روز داره آپدیت میشه. کارمون وقت تعویض بده، هر روز داره سخا داره آپدیت میشه. احتمالاً به اونجا هم میرسه. آره به اونجا الان رسیده، الان میتونی شما خلافی بگیری، ولی باز پلیس به اضافه 10 مطمئن تره. قیمتی هم نداره، فکر کنم 10 14 تومن. 15 هزار تومانه دیگه. میری اونجا نهایتا 10 دقیقه میخوای علاف بشی، میری یه دونه خلافی میگیری و داستان اینه. بابت تشخیص رنگ بردن هم یادت بگم، متاسفانه بعضی از تشخیص رنگا دارن به نفع میگیرن. درسته. چه فروشنده چه خریدار مواظب باشید. طرف مورد داشتیم ماشینشو بردن، مثلا من خودم 207 فروختم، 207 من 3 لکه رنگ داشت، من بهش گفتم نبرد تشخیص رنگ. موقعی که داشتیم کارهای محضر رو میکردیم آها. خب بریم آقا بریم یه دونه سقف و باشه. ستونای ماشین رو نشون بدیم. گفتم بریم، مشکل من ماشینم مطمئن بودم، من میدونستم ماشین من کجاش ایراد داره. رفتیم اونجا 3 لکه رنگ و یارو کرد 4 لکه. منم یه ذره دو به شک شدم، گفتم آره شاید یه لکه اونجا داره ریز دیگه. گفتم اوکی 4 تا. سر اون 4 تا 10 میلیون از ماشین من انداخت. بعدا الان فیک دارم میگم میگم تو اونجاش یعنی لکه حتی به عنوان فروشنده هم باید تو تشخیص رنگ خودتو بری آره که خریدار با یه تشخیص رنگی نبنده که بکنه تو آره پاچت. میبندن. روک بگم
هم فروشنده میبنده، گام میبره تشت نه، رنگ تو گرفت. هر صنف و صنعتی ممکنه کلاهبردار هست دیگه، تو آره هر دیگه، اصلا صنف و یارو صنعتی الان هست. رک بگم، ما الان اصول کار اینه که شما میری یه جایی بگی آقا مثلا تشت رنگ، میگه آقا مدرک فنی کو، مجوزت کو، ولی کدوم ما الان تا حالا رفتیم تشخیص رنگ از یارو جواز خواستیم، مجوز خواستیم، کدوم ما رفتیم؟ هیچکی. فقط دیدیم یارو تابلو زده تشخیص رنگ، ما هم بدو ماشینو رفتیم کردی تو. ماشین رو کردیم تو، یارو هم یه برگه نوشتی داده ما، اصلا معلوم نیست یارو قانونی باشه کارش. تشخیص رنگای چیز هستن قانون، یعنی به عنوان مرکز قانونی هست که تو بری اونجا، یعنی جاهایی باشه؟ فعلا همچین جاهایی من ندیدم تو سطح شهر، ولی جاهایی که ببین یه سری جاها هستن معتبره، یارو قدمت داره، یارو می‌بینی 5 سال مغازه‌اش، من میدم تو محلم فلان جای تشخیص رنگ 5 سال اونجاست، درست. باید برم سراغ اون، نه یه دونه یارو میاد 2 روز تازه باز کرده، خب برم ببینی کیه چی. اصلا شاید یارو کار بلد هم نیستش، درست. بعضی موقع می‌بینی از ناآگاهیش میاد به نفع خریدار یا فروشنده یعنی میگه. از سر نابخردی سوتی میده، آره. حتی عمدی هم شاید نباشه. الان شما چیتگر که میرید، امروز ما یه معامله داشتیم چیتگر میکردیم، الان برای هر بخش یه کارشناس جدا دارن، نه اینکه یه کارشناس کل ماشین رو بررسی کنه، موتوری یه کارشناس، گیربکس یه کارشناس، بدنه مثلا جلوی بدنه یه کارشناس، پشت بدنه یه کار. ما فکر کنیم مثلا برای اینکه صرفه جویی در وقت بشه، گفت نه اینا تخصص دارن تو اون بخش، درست. یکی تخصصش فقط شاسی و اینا بود. درست. نکته دیگه مونده توی این حوزه؟ والا نکته ای نه، و از حالا اونایی که این ویدیو رو دارم میبینم، حالا دوست دارم کامنتی، سوالی، چیزی دارم از ما بپرسن، من سعی میکنم پاسخشون رو بدم، و اینکه هر کسی هم کلاهبرداری جدید و بروزی هست بگید، حالا اپیزود بعدی ایشالله اونا رو میگیم. آگاهی سازی کنیم. آره آگاهی سازی کنیم، خیلی دوست دارم مردم بدونن. آره یه کمتر کل سرش آره چون که رک بگم آخه بخوای شما خیلیه واقعا، خیلیه، بعد نمیشم سراغ نمایشگاهی رفت، خیلی یه سری نمایشگاهی مثلا میبینی شما مثلا ماشین رو میبینی تو ماشین 500 میلیونی میبینی 70 80 میلیون طرف داره بیشتر به شما میده، سر اینکه چی؟ یه مرکز مطمئنی هست. و خیلی از نمایشگاهی‌ها متاسفانه اومدن صنفو خراب کردن و کلاهبرداری میکنن. درست. مثلا الان من آدم میشناسم که چون ماشین رو داره قسطی میده، میاد ماشین رنگدار رو به اسم بیرنگ میده. یارو هم چون تو قصه فقط دنبال این که مثال یه 207 بگیره با 300 400 میلیون، یارو اصلا چشم بسته میره خرید. آره چرا اون روزی ما یه دونه سمنسوره گرفتیم 700 تومن قیمت، 770 تومن سمنسوره بود، 1 میلیارد و 50 حساب کرده بودن بابت 300 میلیون، 300 میلیون کم داشت طرف. خب خیلیه. بعد طرف فکر کن اون میبره تشخیص رنگ، اون میبره ماشین رو کارشناسی دقیق میکنه، نه اون فقط دنبال اینه که چه کار بده، ماشین رو بگیره بره باش حالا یه حرکتی بزن. یه حرکتی بدن، یه کاری بکنه. درست. این اصل ماجرا هستش. دست درد نکنه. قربان شما، سلامت باشین، موفق باشید.